مدرسه تعطیل شده بود و همه دانش آموزا با سرویس یا توسط والدینشون برگشته بودن خونه، به جز مورگان که قرار بود مادرش کلارک بیاد دنبالش، اما خبری ازش نبود. مدیر مدرسه با خونهشون تماس میگیره، اما کلارک پاسخ نمیده. در نهایت مورگان رو با والدین یکی از دوستاش میفرستن خونه، اما وقتی کلید میندازه و در خونه رو باز میکنه، با یکی از بدترین صحنه‌های عمرش مواجه میشه. صحنه‌ای که هیچ کودکی نباید توی زندگیش ببینه. بخشی از این پرونده شامل یک کودکه. از اونجایی که میدونم محتوایی که توش کودکان آزار و اذیت میبینن، صدمه میبینن، خیلیاتون رو اذیت میکنه، من با نهایت سانسور میخوام تعریف کنم اون قسمتی که مربوط به این کودک هست. اما خب نمیتونم کل محتوا رو هم سانسور کنم، چون داستان نصف نیمه میشه. به هر حال لازم دونستم یک هشدار کوچیکی بدم که اگر اون قسمت‌های ویدیو ناراحتتون میکنه، به اون قسمت رسیدین که مقدار بزنید جلو. پرونده امروز توی ایندیانا در آمریکا هست. راجع به یک خانواده‌ای صحبت می‌کنیم. خانواده مورگان، پدر و مادرش. بعد از تحقیقاتی که کردم، اطلاعات خیلی زیادی راجع به پدر و مادر مورگان توی دوران کودکشون نتونستم براتون پیدا کنم. اطلاعات خاصی در واقع وجود نداشت. یک کودکی بسیار نرمالی رو هر دو داشتن. حتی توی منابع ذکر نکرده بودن که چطور با هم آشنا میشن، ازدواج میکنن و در نهایت صاحب 2 فرزند میشن. بزرگترین دخترشون، اولین دخترشون به اسم مورگان و کوچکترین دخترشون به اسم جنا که جنا توی 16 اپریل 1999 به دنیا اومد. بعد از اینکه دختر دومشون جنا رو به دنیا میارن، خب به یه محیط بزرگتری برای زندگی نیاز داشتن. پس میرن و یک خونه دوپلکس خریداری میکنن. وضعیت مالیشون نسبتاً خوب بود. مادر خانواده بسیار مشتاق بود برای بزرگ کردن و تربیت فرزنداش و در کنار تربیت بچه‌هاش مشاور املاک هم بود. توی شغلش هم خیلی آدم موفقی بود. جنا و مورگان از این خواهرای بسیار صمیمی بودن با هم دیگه، از این خواهرایی که بیشتر وقتشون رو با هم میگذروندن. اتفاقاً جنا خیلی از مورگان الگو برداری میکرد. خب مورگان چند سال بزرگتر بود، زودتر رفته بود مدرسه دیگه. سال بعد نوبت جنا بود که مدرسه‌اش شروع شه. خیلی هیجان زده بود برای رفتن به مدرسه. از اونجایی که مورگان هم توی مدرسه درسش خوب بود، این ذوق و شوق درس خوندن رو به جنا خواهر کوچیکش هم منتقل کرده بود. وقتی که شما از دور، از بیرون یا از نزدیک خانواده کلارک رو نگاه می‌کنید، فقط و فقط امید و رویا داخلشون می‌بینید. اعضای خانواده هر کدوم دارن برای آیندهشون، شغلشون تلاش می‌کنن برای ساختن زندگی بهتر، آینده درخشانتر، تا اینکه همه چیز توی 24 فوریه 2004 تغییر میکنه. اون روز کوری کلارک که من از اینجا به بعد با همون اسم کوچیکش کوری میخوام صداش کنم، توی خونه با دختر کوچیکش جنا تنها بود. مورگان رفته بود مدرسه و همسرش هم برای کار چند روزی بود که رفته بود خارج از شهر. قرار بود وقتی مدرسه مورگان تموم میشه کوری بره دنبالش و بیارتش خونه. اما همونطوری که توی اینترو گفتیم، هیچ کس دنبال مورگان نمیره. کوری بسیار انسان مسئولیت پذیری بود و تا به اون موقع چندین سال بود مورگان داشت میرفت مدرسه دیگه. یک بار هم نشده بود که فراموش کنه مورگان رو از مدرسه بیاره خونه. اگر که والد باشید میدونید این خیلی طبیعیه. به خاطر زیاد بودن مشغله توی زندگی، سنگین بودن مسئولیت مادر یا پدر بودن، گاهی اوقات والدین ممکنه فراموش کنن که باید یه کاری رو برای بچه‌شون انجام بدن یا حتی برن از مدرسه بیارنش خونه.
ممکنه برای هر والدی چندین بار در طی تحصیل فرزندشون این اتفاق بیفته. اما کوری یک بار هم توی این چند سال که مورگان داشت میرفت مدرسه فراموش نکرده بود مورگان رو حالا یادش بیاره خونه و این یک چیز خیلی نادری بود. برای خود مورگان نادر بود، برای مدیریت مدرسه خیلی عجیب بود، اما به هر حال مدیر مدرسه میگه آدم دیگه، کوری هم آدمه، بالاخره ممکنه یادش رفته باشه، ممکنه فراموش کرده باشه. با خونه مورگان تماس میگیرن اما پاسخی داده نمیشه به این تماس. مدیر مدرسه داشت به خودش فکر میکرد خب چیکار کنیم این بچه رو که نمیتونیم همینطوری توی مدرسه رها کنیم، تا اینکه یکی از دوستای مورگان، یکی از همکلاسی‌هاش میاد جلو و از مورگان میپرسه تو چرا هنوز نرفتی خونه؟ میگه اینجوری شده مامانم نیومده دنبالم. اون دوستش کلاس تقویتی داشت، برای همین بیشتر توی مدرسه مونده بود. میگه میخوای من یکی از والدینم، من میگم یکی مشخص مادر یا پدرش، چون پرنت استفاده کرده بودن از کلمه یکی از اعضای خانواده‌اش، والدینش. من نمیدونم حالا مادر این دوستش بود یا پدرش. میگه من والدینم اومدن دنبالم و خب تو رو میتونیم تا خونه برسونیم اگر که مایلی. اتفاقا مورگان با این دوستش هم تقریبا صمیمی بود، دوستای خوبی بودن، چندین بار خونه هم رفت و آمد کرده بودن و با خوشحالی استقبال میکنه. به همراه دوستش و والد دوستش میرن مورگان رو میرسونن خونه، اما وقتی مورگان از ماشینشون پیاده میشه اینا نمیرن، وای میسن تا مورگان در خونه رو باز کنه، حالا مادرش رو ببینن خیالشون راحت شه بعد برن. مورگان هرچی زنگ در رو میزنه کسی زنگ در خونه رو هم پاسخ نمیده. آخر سر از تو کیفش میگرده، کلید رو پیدا میکنه، قفل در رو باز میکنه و با بدترین صحنه عمرش روبرو میشه. ببینید اینجا 2 تا روایت بود. یه روایت همین اولی که براتون تعریف کردم، میگه که مورگان با دوستش و یکی از والدین دوستش میرن خونه. روایت دوم میگه از مدرسه براش تاکسی میگیرن میره خونه. این کیس از اون کیسایی بود که جمع آوری اطلاعات راجبش خیلی سخت بود و منابع بسیار محدودی در دسترس بود. به خاطر درخواست اعضای خانواده دیتیلز خیلی توی میدیا و کلا رسانه ها پخش نشده بود. به هر حال خیلی هم تأثیری توی کلیت و اصل ماجرا نداره که حالا مورگان چجوری رسید خونه. اون چیزی که مهمه از اینجا به بعد صحنه‌ایه که مورگان باهاش روبرو شده. کف خونه پر از خون بود. خونه بسیار به هم ریخته بود و از همه بدتر دیدن جسد مادرش کوری کلارک 26 ساله و خواهر 4 سالش جنا بود. افتاده بودن وسط خونه با وضعیت بسیار بسیار بد. چه کسی ممکنه مرتکب چنین جرم به این زشتی شده باشه؟ و آخه برای چی؟ شهر لیپل توی ایالت ایندیانا اصلاً عادت نداشت به دیدن چنین قتل‌هایی. وقتی که نیروهای پلیس میان و میفهمن که چه اتفاقی افتاده، واقعاً مردم داخل شهر به معنای واقعی شوکه میشن، انگار که این اتفاق برای خانواده خودشون افتاده. پلیس ها به صحنه جرم میان و خب از اونجایی که میدونیم توی چنین شرایطی، توی چنین پرونده هایی، اولین کسی که مظنون اصلی میشه همسر شخص مقتوله در صورتی که زنده باشه، پس همسر کوری شد مظنون اصلی. از طرفی باش تماس میگیرن که به سرعت خودش رو برسونه. خب مورگان هم تنها بود، حداقل تنها چیزی که میتونست یه مقدار آرومش کنه، کامفورت بده بهش، دیدن پدرش بود. از طرف دیگه هم مظنون اصلی پرونده بود دیگه، باید میومد. اما توی همون چندین ساعت اول همسر کوری رو به عنوان مظنون کلاً میذارن کنار. به چه دلیل؟ گفتیم همسرش برای کار از شهر خارج شده بود دیگه. شرکتی که کار میکرد و تمام همکاراش شاهد بودن که تمام مدتی که قتل اتفاق افتاده همسرش با اونا بوده. به علاوه این که مسیر اون شهر به این شهر خیلی طولانی بود و نمیتونست به راحتی و با سرعت با ماشین پاشه بیاد یک قتلی رو انجام بده و برگرده. هیچ بلیت اضافه‌ای هم به نامش خریداری نشده بود، حالا بلیت قطار، بلیت هواپیما. تنها 2 تا بلیت ثبت شده بود. یه دونه بلیت چند روز قبل که رفته بود به اون سفر کاری و یه دونه هم بلیت الان که تهیه کرده بود تا خودش رو برسونه و اجساد عزیزانش رو شناسایی کنه، تحویل بگیره. چیزی که پلیس ها رو خیلی
اذیت میکرد توی این کیس و گیجشون کرده بود این بودش که گفتیم خونه خیلی به هم ریخته بود. مشخص بود حالت دزدی انگار اتفاق افتاده. یک دزدی اومده همه جا رو خیلی آشفته ریخته بیرون و حالا شاید چند تا از اقلام و اشیا رو هم دزدی داره دیگه. اینا رو باید همسر کوری کانفرم میداد چه چیزایی از داخل خونه کم شده یا نه. اما مورد بعدی اینه که دزد دیگه معمولا یا قفل در رو میشکونه یا به زور وارد میشه، از جایی یواشکی میاد. هیچ نشونه ای از ورود بازور داخل خونه نبود. خونهشون هم از این خونه هایی نبودش که حالا یه حیاط خلوتی داشته باشه، در پشتی داشته باشه. یعنی تنها راه ورود و خروج یک در بود، در ورودی، که اون هم اصلا نه قفل شکسته شده بود، هیچ علامتی نداشت از اینکه یک نفر به زور وارد خونه شده. خب این خیلی عجیب بود. از اون طرف وقتی همسر کوری میاد، اولین چیزی که متوجه میشه یه سری لوازم، اشیای قیمتی از تو خونهشون برداشته شده بود. کیف کوری هم نبود. کوری یه دونه کیف دستی داشت. این کیف دستی شبیه یه کوله مانندی بود، از این کیف دستی اسپورتا. اون نبود. مورد بعدی که کارآگاه‌ها توی صحنه جرم متوجه شدن، مشکوک شده بودن به تجاوز جنسی. چرا؟ به خاطر اینکه کوری تا یه حدی لباسهاش خیلی آشفته زده شده بود بالا، درآورده شده بود. مثلا شلوارش رو تا کنار زانوش داده بود شخص مهاجم پایین. خب این نشون میداد که یا ریپ صورت گرفته به کوری یا اینکه شخص مهاجم در تلاش بوده که بتونه ریپ انجام بده. آیا ممکن بود این فقط یک حمله تصادفی باشه؟ یعنی یک دزدی قصد دزدی داشته، همینطوری رندوم یک خونه رو انتخاب کرده و از شانس خونه این خانواده بوده، اومده دزدی کرده و چنین قتلی هم انجام داده؟ یا اینکه شخص قاتل و مهاجم به طور خاص قربانیان رو مورد هدف قرار داده؟ نیروهای پلیس خیلی دنبال این بودن که بتونن یک مظنونی پیدا کنن، اما متاسفانه هیچ شخصی نمیتونستن به عنوان مظنون بیارن توی این کیس. هر چقدر که تحقیق کردن توی همون چند ساعت اولیه متوجه شدن این خانواده خیلی زندگی نرمال و ساده‌ای داشتن. دایره دوستاشون محدود بود، دایره دشمن نداشتن اصلا. سرشون به زندگی خودشون بود و کلا منطقه و شهر هم خیلی جای امنی بود. چه کسی از راه رسیده اومده و انقدر وحشیانه جون یک مادر جوان و یک کودک خردسال رو گرفته؟ دلیل اصلی مرگ کوری و دخترش هم بریده شدن گلوشون بود. قاتل گلوی هر دو رو بریده بود و گلوی جنا رو انقدر وحشیانه بریده بود که تقریباً سر این بچه داشت از بدنش جدا می شد. یکی از چیزهایی که این کیس رو خیلی حساس کرد همین مدل جنایت وحشیانه این قاتله. کارآگاه‌ها تنها کاری که میتونستن بکنن اینه که برن با در و همسایه، با اطرافیان داخل محله صحبت کنن و سعی کنن سرنخی پیدا کنن، به امید اینکه شاید چند نفر به عنوان شاهد دیده باشن که چه کسی وارد خونه شده. چند نفر از همسایه‌ها اشاره کردن که یه اتفاق مشکوکی افتاده براشون. اون اتفاق هم این بوده که چند روز پیش یک مردی اومده داخل محله، خیلی بهش مشکوک بودن. این مرد چی کار میکرده؟ میرفته در خونه چند تا از همسایه ها رو میزده و بهشون میگفته که من میتونم از تلفنتون تو خونه استفاده کنم. اما خب خیلی شانسی هیچ کدوم از این حالا 3-4 تا همسایه به این مرد اجازه نداده بودن وارد خونهشون شه و از تلفنشون استفاده کنه. این مورد براشون مورد عجیبی بود، همین که معمولا توی اون محله همه هم رو میشناسن. بعدم اینکه همچین درخواستی از هم نمیکنن، اگر بکنن به این معناست که همون میشناسن، اعتماد دارن و مشکلی نداره همدیگه رو بدن توی خونه. بعدم اینکه چرا یک نفر باید توی چند روز هر روز بره یه بار در خونه یکی رو بزنه و بگه من میتونم از تلفن خونه‌تون استفاده کنم. یکی دیگه از همسایه ها میگه من فکر میکنم این مرد توی یکی از این خونه‌های اطراف که در حال ساخت و ساز هستن کار میکنه، کارگر یکی از اون خونه هاست. یکی دیگه از همسایه ها به عنوان شاهد میگه من دیدم که این مرد رفت سوار یک خودروی هاچبک کوچیک و تیره رنگی شد که اتفاقا یک استیکر معلولیت هم روی خودروش خورده بود. پیدا کردن این مرد برای پلیس خیلی کار سختی نبود، چون توی اون محله فقط و فقط یک
یک ساختمون در واقع وجود داشت که در حال ساخت و ساز بودن. خب اول هم پلیس میره سراغ همونجا، با سرکارگر صحبت میکنه و وقتی مشخصات چنین آدمی رو به اون سرکارگر میده، اون سرکارگر خیلی سریع میگه که آره ما یه همچین کارگری داریم. اتفاقا یکی از کارگرها اینجا خودروی هاچبک داره، خودروش رنگش تیره است، یک برچسب استیکر معلولیت به ماشینش زده، اسمش فردریک بیر هست و همون روز قتل سر کار بوده. این سرکارگر دیدتش، شیفت کاریش بوده و وقتی از این سرکارگر میپرسن که خب فردریک توی این تایمی که این ساعت تا این ساعتی که قتل اتفاق افتاده کجا بود؟ تو دیدیش که داره کار میکنه؟ سرکارگر میگه نه، حوالی ظهر فردریک اومد به من گفت من مجبورم اینجا رو ترک کنم برم یه چند دقیقه دستشویی. خب یه چیز خیلی عادیه، گاهی اوقات کارگرها در حد 10 دقیقه رو محل کار رو ترک میکنن برن حالا یه دستشویی، یه سیگاری چیزی بکشن. رفت اما 2 ساعت طول کشید تا برگرده که سر این موضوع هم یک مقدار بحثمون شد، ولی خب دیگه موضوع رو ادامه ندادیم. من بهش اخطار دادم، گفتم برای دستشویی ساده نمیتونی بری 2 ساعت دیگه بیای. تمام این شواهد کافی بود تا قاضی به سرعت حکم بازرسی خونه فردریک رو بده. توی این کیس خیلی همه چیز به سرعت اتفاق میفته. منظورم از همه چیز تحقیقات پلیس، مثلا حکمی که قاضی به سرعت میده. چرا؟ چون سوای اینکه 2 تا قتل انجام شده، یکی از مقتولین یک کودک خردساله و این اصلاً وجه مناسبی برای جامعه نداره. پس نیروهای پلیس باید تا اونجایی که میتونن سرعت کارشون رو زیاد کنن و شخص مجرم رو دستگیر کنن. برای همین انقدر سریع تحقیق کردن، انقدر سریع قاضی حکم بازرسی خونه فردریک رو داد. تمام این اتفاقایی که تا الان تعریف کردیم 1 روز 24 ساعت گذشته. الان 26م پلیس حکم بازرسی خونه فردریک رو دریافت کرده و وارد خونه شدن. اتفاقا فردریک هم خونه بود. حکم بازرسی داشتن. فردریک علنا نمیتونست کاری کنه جز این که بره یه گوشه بشینه و وایسه تا بررسی های پلیس تموم شه. اولین چیزی که نظر نیروی پلیس رو جلب میکنه همون کیف دستی بود که همسر کوری به نیروهای پلیس مشخصاتش رو داده بود، گفته بود کیف همسر من این شکلیه، این رنگیه، این سایزیه و حالا دقیقاً شبیه همین کیف داخل خونه فردریک بود. داخل این کیف 20 تا چاقو وجود داشت به همراه یک سری جواهرات و اموال شخصی آدم‌های دیگه. این که میگم اموال شخصی یعنی یه سری کارت شناسایی وجود داشت، یه سری لوازم وجود داشت، یعنی همه محتویات داخل کیف متعلق به کوری نبود. خب این خیلی مدرک مهمی بود و همون لحظه در 26 فوریه پلیس فردریک رو دستگیر میکنه. وقتی میرن توی اتاق بازجویی، فرد دست داشتن توی انجام هر گونه دزدی، تجاوز و قتل رو انکار میکنه. میگه نه شما شخص اشتباهی رو دستگیر کردید، من این کارها رو نکردم. اما وقتی که نیروی پلیس مدارک و شواهد رو براش میچینه رو میز نشونش میده، همه چیز رو مو به مو بهش توضیح میدن و فردریک میبینه که واقعا جای فرار کردن نداره. مدارک پلیس کاملتر از اون چیزی که بتونه بزنه زیر همه چیز، در نهایت قبول میکنه که اون مجرمه. اما قبول کردنش هم به درد خودش میخورد، چون که وقتی در نهایت ازش میپرسن تو این دزدی رو انجام دادی، تو این قتل ها رو انجام دادی، سرش رو به علامت تایید تکون میده اما نمیگه آره. علنا با کلمات نمیگه yes I did. وقتی ازش میپرسن این کیفی که داخل خونت ما پیدا کردیم، لوازم داخلش داستانش چیه؟ چرا اینقدر آیدی کارت داخل کیفته؟ اعتراف میکنه که بله چندین بار چند تا تجاوز انجام داده، چند تا دزدی انجام داده و این لوازم شخصی و جواهرات متعلق به همون قربانی است. این خیلی خبر ناراحت کننده‌ای بود برای پلیسا که یک مرد متجاوز، دزد و قاتل برای خودش تو شهر میگشت و جنایت انجام میداد بدون اینکه پلیس بفهمه کیه. اما یه پوینت خوبی هم داشت. الان چندین و چند پرونده سرقت و تجاوز حل نشده رو دست پلیس مونده بود که فهمیده بود متهم این پرونده ها کیان؟ فردریک بود.
اما وقتی به پرونده قتل این دوتا انسان میرسن، فردریک میگه نه، من اینا رو نکشتم، فقط دزدیه رو انجام دادم. بهش میگم پس کی کشته؟ میگه این منطقه پر از خلافکاره، احتمالاً یکی از همین آدمای خلافکار. خیلی جالب، خودش رو خلافکار نمیدونست. یکی از این افراد خلافکار هجوم آوردن و جون این زن و کودک خردسال رو گرفتن. من نبودم. خیلی عجیب صحبت میکنه. در ادامه میگه ببینید من مطمئنم که کسی رو نکشتم. من شاید یه جاهای زیاده روی کنم. شاید نمیدونم حالا منظورش از زیاده روی رو چی میدونه، یعنی تجاوز رو زیاده روی میدونه، جنایت نمیدونه. به هر حال میگه که آره من شاید یه جاهای زیاده روی کنم، اما حد و مرزم رو نگه میدارم. من به طور کلی آدم خشنی نیستم. من خیلی هم اتفاقا احساساتیم. مثلا وقتی یک پروانه توی رانندگی میخوره به شیشه جلوی ماشینم، من میزنم کنار، گریه میکنم، چون من عاشق زندگیم. پس یک کسی با خصوصیات اخلاقی من آیا میتونه وارد خونه کسی بشه و بکشه آدمها رو؟ نه. نمیدونم چه انتظاری داشت. مثلا انتظار داشت بعد از تعریف این داستان پری دریایی و این حرفا پلیسا بگن ای راست میگی، خیلی حق با توه، پس برو بیرون. به هر حال اعترافات و صحبت‌های فردریک دقیق و کامل نبود و پلیس با این مدل اعتراف کردن نصف و نیمه و یه جا سرشو تکون میداد و یه جا انکار میکرد نمیتونست خیلی توی دادگاه موفق باشه. 5 روزی به عنوان مظنون اصلی پرونده توی بازداشتگاه تو لاک نگهش میدارن تا اینکه جواب آزمایش‌های دی ان ای میاد. این آزمایش‌های دی ان ای رو از داخل ماشین فردریک تهیه کرده بودن و متوجه میشن خونه جنا، همون کودک خردسال 4 ساله، داخل ماشین فردریک وجود داشت. خب برای چی باید خونه این کودک توی ماشین فردریک باشه جز اینکه این آدم داخل صحنه جرم بوده، قتل رو مرتکب شده و حالا دستش لباسش خونی شده بوده، نشسته تو ماشین، یه مقدار از خون این بچه ریخته شده تو ماشینش. این رو هم باید در نظر بگیریم این خانواده اصلا فردریک رو نمیشناختن، تا به حال توی زندگیشون ندیده بودنش که حالا بگیم این خون قبلا به خاطر رفت و آمدی که اینها با هم داشتن مثلا ممکنه توی ماشین فردریک اتفاق افتاده باشه. دوباره فردریک رو صدا میکنن، جواب دی ان ای رو بهش نشون میدن، میگن دیگه اینو نمیتونی بزنی زیرش و این دلیل خیلی محکمیه برای اینکه ما تو رو ببریم زندان و حکم‌های خیلی سفت و سختی بگیری. اینجا فردریک میبینه که خیلی نمیتونه انکار کنه، حاشا کنه، اعتراف میکنه، اما یه چیزی میگه، چیزی که ما خیلی توی کیس های جنایی شنیدیم. میگه من یه صدایی توی سرم میشنیدم که این صدا بهم میگفت بکش بکش. فردریک مدعی شد که قبل از انجام این قتل ماریجوانا و یه سری مواد روانگردان دیگه، مواد مخدر دیگه مصرف کرده و این دراگز براش توهم به وجود آوردن، توهمی که یه صدایی تو سرش تو گوشش میشنید میگفت برو این مادر و دختر رو بکش. حالا دوباره برگردیم به صحنه قتل و روزی که این جنایت اتفاق افتاده از زبون خود فردریک و شواهد و مدارک کاملتری که پلیس حالا پیدا کرده. یه دور دیگه من میخوام از این زاویه برای شما صحنه رو تعریف کنم. گفتیم کوری با دختر کوچیکش جنا خونه تنها بود، دختر بزرگش مورگان مدرسه بود و همسرش هم برای کار از شهر خارج شده بود. کوری صدای در رو میشنوه، یکی زنگ در خونه رو زده بود، میره در رو باز میکنه و میبینه یک مرد غریبه‌ای که خب همون فردریکه دیگه پشت در. برمیگرده بهش میگه من میتونم از تلفن خونتون استفاده کنم، چیزی که به همسایه‌های دیگه هم گفته بود و همسایه‌ها قبول نکرده بودن. کوری متاسفانه قبول میکنه، میگه آره میتونی، مشکلی نداره. وارد خونه میشن، در حالی که کوری داشت جلو را میرفت تا به فردریک نشون بده تلفن کجای خونه قرار داره. فردریک تماسش رو بگیره و بره، بهش حمله میکنه به کوری و تلاش میکنه که بهش تجاوز کنه، اما نمیتونه یک تجاوز کاملی رو انجام بده به خاطر اینکه کوری به شدت داشت دفاع میکرد، به شدت تلاش میکرد که شخص مهاجم و متجاوز رو بتونه دور کنه از خودش.
این دفاع کردن‌های کوری انقدر زیاد بود که فردریک توی یه لحظه احساس میکنه نمیتونه از پسش بر بیاد و اگر نکشتش احتمالاً کوری بلایی سرش میاره و پای نیروهای پلیس میاد وسط. برای همین به سرعت با چاقویی که همراهش بوده پشت لباسش قایم کرده بوده گلوی کوری رو میبره. این چاقو هم یه چاقوی شکاری بود. وقتی سرش رو بلند میکنه میبینه جنای 4 ساله با وحشت بهش خیره شده، یه گوشه وایساده. خب این دختر کوچولو سعی میکنه فرار کنه اما متاسفانه موفق نمیشه. خب ما میدونیم یک شخص بزرگسال سریعتر میتونه به یک کودک برسه، به هر حال پاهاش بلندتره، قدمایی که میتونه برداره بیشتره. جنا رو میگیره و به همین راحتی، به همین سادگی جنا رو هم به قتل میرسونه. وقتی که قتل‌هاش رو انجام میده کیف کوری رو بر میداره، میره خونه‌شون رو میگرده، به سرعت مقداری پول کش پیدا میکنه، یه سری مجسمه و جواهرات و اینا، مجسمه هایی که به نظرش میومد قیمتی باشه، از تو خونه‌شون میدوزه و پا میذاره به فرار. این مرد متجاوز و قاتل فرار میکنه و مادر و دختر رو کف خونه رها میکنه به حال خودشون. حالا دیگه هم اعترافات خود فردریک رو داشتن، هم DNA رو میتونستن با دست پر برن دادگاه. به جز این مدارکی که تا اینجا با هم بررسی کردیم، یک مدرک دیگه توی این کیس برای من خیلی جالب بود، بهتون میگم چی. فردریک در حالی که داخل زندان بود و منتظر بود که حالا روز دادگاه ها شروع بشه، یک تماس تلفنی با خانواده‌اش میگیره. توی این تماس تلفنی به خانواده‌اش میگه که تونستید کسی رو پیدا کنید، تونستید یک دکتر امن پیدا کنید، ببینید من یه دکتری میخوام که بیاد و شهادت بده که من دیوانه‌ام، من مشکل جنون دارم، من عقل تو سرم نبود وقتی این کار رو کردم. و چیز عجیبتر اینه که خانواده‌اش هم داشتن همینجوری حمایتش میکردن و حرفاشو در واقع تایید میکردن. اونا هم پشت تلفن میگفتن مثلا فلان دکتر این کارو نمیکنه، یه دکتر دیگه، و میدونی یه کلابریشنی بینشون برقرار بود. از چه نظر میگم مدرک عجیب؟ توی اکثر کیسا یک شخص هر چقدر هم مجرم باشه، جرمش سنگین باشه، جنایت هایی که انجام داده وقیحانه باشه، باز هم یک پرایوسی داره و حق اینو داره که تماس‌هاش شنود نشه، یا اگر داره با وکیلش صحبت میکنه مثلا فیلم برداری نشه، ضبط نشه. اما توی این کیس تمام تماس‌های فردریک شنود شده بود، به عنوان مدرک جمع کرده بودن این حرفاش رو. خب این خیلی مدرک مهمیه و جرم حساب میشه که شما پای تلفن حالا با خانواده‌ات یا هر کسی دنبال این بگردی که دادگاه رو گول بزنی، مدارک ساختگی پزشکی درست کنی و بگی که من دیوانه بودم این قتل رو انجام دادم. اینا همه شنود شده و پلیس هم به صورت مدرک نگه داشته و خیلی هم قانونیه. یعنی توی اون شهر، توی اون ایالت، توی اون سالها این کاری که پلیس کرده بود خیلی هم قانونی بود. این برای من خیلی جالب بود توی این کیس. گفتیم چون شهر ساکت و آرومی بود و آمار جرم و جنایتش پایین بود، چنین خبری مثل بمب داخلش ترکید. شهروندای شهر خیلی عصبانی بودن، نه فقط به خاطر جنایتی که فردریک انجام داده، بلکه از دست نیروهای پلیس. چرا؟ مردم میفهمن که فردریک اتفاقاً سابقه بلند بالا و طولانی توی سیستم عدالت کیفری داشته. به خاطر تجاوز، دزدی و خیلی مسائل دیگه دستگیر شده بوده قبلاً. چرا باید یه همچین آدمی رو نیروی پلیس رها کنه که توی خیابونا واسه خودش راحت بگرده؟ این دلیل اصلی بود که مردم خیلی خشمگین بودن. حالا بریم ببینیم فردریک دقیقاً کیه و وقتی از سوابق کیفریش حرف میزنیم یعنی چه کارهایی، چه سابقه هایی. فردریک در اکتبر 1971 به دنیا اومد. کوچکترین فرزند بین 6 تا فرزند خانواده‌شون بود. اون تو کل عمرش یک بار پدرش رو ملاقات کرده بود. بعد از اون یک بار که سنش هم خیلی کم بود، پدرشون کلاً خانواده رو ول کرده بود، گذاشته بود، رفته بود و هیچ ایده‌ای نداشت که اصلا
پدرش کیه چیه، یک تصویر خیلی محوی از پدرش، از شخصیت پدرش تو ذهنش داشت. مادرش زمانی که فردریک 4 سالش بود یک ازدواج مجددی میکنه. به خاطر این ازدواج مجدد مجبور میشن از یک شهر دیگه نقل مکان کنن به همین شهری که راجبش صحبت کردیم. همه چیز داشت تقریبا نرمال توی خونه زندگیشون پیش میرفت. ناپدرش هم آدم بدی نبود، خیلی حالا شخص نمونه‌ای هم نبود، اما توی اون زمانها یک مردی که زنش رو کتک نمیزد، بچه‌هاش رو کتک نمیزد و بهشون آزار و اذیت روانی و جنسی نمیرسوند، ما باید بگیم آدم خوبی بوده. یه همچین کاراکتری داشته و به طور کل این خانواده تازه داشتن حالا با رفتن پدره و بعد سختی‌های جابجایی کنار می اومدن که یک اتفاقی میفته. این اتفاق باعث میشه به معنای واقعی کل خانوادهشون شروع کنه به از هم پاشیدن. اون اتفاق چی بود؟ فردریک یک خواهری داشت، خواهر بزرگترش بود. خیلی این دوتا با هم صمیمی بودن. من خودم جزو خانواده‌های پرجمعیت نیستم، اما بین اطرافیان و دوستانم دیدم این رو که اونایی که تو خانواده پر جمعیت هستن معمولاً 1-2 تا خواهر برادرها خیلی با هم صمیمی میشن. فردریک هم با این خواهرش همینطوری بود، خیلی با هم مچ بودن، صمیمی بودن. سال 1983 خواهرش به طرز وحشیانه‌ای به قتل میرسه. من بسیار تحقیق کردم که توی این قضیه به قتل رسیدن خواهرش رو در بیارم، اما اصلاً منابع معتبر و موثقی واسش وجود نداشت. در واقع این خبر اصلا کاور نشده، یعنی همه جا فقط خبر در همین حد بود که این دختر با این نام و مشخصات توی سال 1983 به قتل رسیده. یعنی حتی نمیدونن پرونده قاتل توی این پرونده کیه، پرونده کولد کیس شده، قاتل رو هم پیدا نکردن. من تو فکر این بودم که اصلا این کیس خواهرش رو اول کاور کنم و بعد به صورت یک اپیزود دوم بیام کیس امروز رو کاور کنم، اما میگم اصلا هیچ اطلاعاتی واسه اون قتل وجود نداشت. بعد از این قتل فردریک به معنای واقعی ویران میشه. کنترلش رو برای زندگیش از دست میده. رو میاره به مصرف انواع و اقسام مواد مخدر. هر چی دستش میومد مصرف میکرد. چندین و چند بار وقتی که هنوز 13 14 16 17 سالش بود، هنوز نوجوان حساب میشد، دستگیر میشه به خاطر دعوا، به خاطر مصرف مواد مخدر. چندین و چند بار توی مراکزهای مختلف میذارنش که بتونه این اعتیاد رو ترک کنه، اما هر بار وقتی میومد بیرون دوباره روزی از نو مصرفش رو شروع میکرد. یکی از دزدی‌های بزرگش توی سال 92 اتفاق افتاده بود. در حالی که کوکائین مصرف کرده بود، رفته بود یک جایی رو سرقت کنه و خب موفق نشده بود. پلیس دستگیرش میکنه، مثل اینکه از قبل هم سابقه دستگیری داشته ولی بهش آزادی مشروط داده بودن. خب دیگه آزادی مشروط رو که زیر پا گذاشته بود، این بار که دستگیر شده بود بهش 14 سال زندان میدن. فردریک میره زندان تا سال 2000. سال 2000 واسه قاضی یک نامه‌ای مینویسه، میگه من از این زندانی که داخلش هستم راضی نیستم و لطفاً من رو منتقل کنید به یک زندان دیگه. اما قاضی میگه این زندان بهترین زندانیه که ما میتونستیم تو رو بندازیم، یعنی درخواستش رد میشه. قاضی میگه تو 32 بار رفتار مجرمانه از خودت نشون دادی، 32 بار تو رو دستگیر کردن، چطور از ما توقع داری که انتقالت بدیم به یک زندان بهتر؟ از سرت هم زیاده. فردریک میبینه اینجوری فایده نداره و تا سالیان سال هم نامه بنویسه به این قاضی به اون قاضی اتفاقی نمیفته. تصمیم میگیره روندش رو تغییر بده. شروع میکنه انجام دادن کارهای خیرخواهانه، کارهای داوطلبانه، رفتار خیلی خوب نشون دادن از خودش توی فضای زندان و همین میشه که درست توی سال 2003 بالاخره آزادش میکنن. میگن که خب این آدم اصلاح شده و میتونه به جامعه برگرده. اما ما میدونیم معمولاً توی اکثر کیس ها چنین افرادی اصلاح نمیشن. فردریک هم دقیقاً همین بود. مردی نبود که اصلاح شده باشه. به جامعه برمیگرده و به محض ورودش به جامعه شروع میکنه به سرقت‌های مختلف، تجاوزهای جنسیش رو آغاز میکنه که در نهایت هم
تمام این خلاف کردن‌ها و جنایت‌هاش منجر میشه به قتل 2 فرد بیگناه. خب این دلیلی بود که مردم شهر خیلی عصبانی بودن. الان فکر میکنم با دونستن تمام این دیتیلز عصبانیت مردم رو شما هم میتونید درک کنید. خیلی خشمگین بودن که چرا چنین آدمی رو شماها تو سال 2003 راه آزاد کردین. چه چیز خوب و اصلاح شده ای از این آدم دیدین؟ شاید اگر آزاد نمی‌کردین هرگز این مادر و کودک خردسالش جونشون رو از دست نمیدادن. برگردیم به روزهایی که فردریک توی زندانه و منتظر تا دادگاه‌هاش شروع شه. یه کار عجیبی میکنه. کلید یکی از نگهبانها رو میدزده، کلید یکی از درا رو، اینو قورت میده و داستان درست میکنه. میبرنش بیمارستان، چندین و چند روز اونجا بستری میشه و این کاری که انجام میده عملاً هدفش این نبود که مثلا حالا کلیدو بدزده بتونه فرار کنه ها. بیشتر هدفش این بود که اذیت کنه نیروهای پلیس رو و بتونه کیسش رو به تعویق بندازه. این اتفاق هم میفته. کیسش دادگاهش چند ماه میفته عقب، چون دادگاه ها زمانی باید برگزار بشه که شخص متهم از سلامت فیزیکی کامل برخوردار باشه. حالا کامل به این معنا که اونقدری حالش خوب باشه که زیر سرم نباشه و نیمه هوشیار باشه که دادگاهاش رو بخواد شرکت کنه. برای همین دادگاه مجبور بود صبر کنه تا حال فردریک به خاطر این گندی که زده کلید قورت داده بهتر شه. نیروی پلیس هم میگه اوکی، ما رو اذیت میکنی، بچرخ تا بچرخیم. یک حکم دیگه هم به حکمهاش اضافه میکنن، اون هم تلاش برای فرار از زندان. دادگاه هم دادگاه خیلی شلوغی نبود. به درخواست خود خانواده کلارک اصلا دوست نداشتن با میدیا صحبت کنن، دوست نداشتن خبرنگارا و مجله ها و روزنامه های مختلف بیان وسط و درخواستشون این بود تا اونجایی که میشه دادگاه ها رو خصوصی برگزار کنیم. اول توی دادگاهاش میان پرونده جنایت ها و سوابق قضاییش رو قبل از این 2 قتل بررسی میکنن. حکم هایی که بهش دادن خیلی جالب بود برای من. اصلا یکی از اصلی ترین دلایلی که من این کیس رو انتخاب کردم نحوه متفاوت سیستم توی دادگاه و حکم هاش بود. 80 سال زندان بهش دادن به خاطر تمام تجاوزهایی که انجام داده. خب چندین فقره سرقت هم داشت که پلیس هیچ مظنونی نداشت براشون و خودش اعتراف کرده بود. اعترافش هم جوری بود که اطلاعات رو فقط شخص دزد میتونه داشته باشه که خب فردریک داشت. و همینطور اگر خاطرتون باشه آخرین باری که زندان بود باز با آزادی مشروط اومده بود بیرون دیگه. خب این آزادی مشروط رو هم زیر پاش گذاشته بود. 80 سال زندان برای تمام این چیزایی که گفتیم بهش دادن. 77 سال هم برای نقض این آزادی مشروط و کل دزدی هایی که انجام داده، اینقدر نیروی پلیس رو درگیر کرده، خسارت به مال خیلی ها زده. فقط تا اینجا 157 سال حکم گرفته. هنوز به خاطر سرقت و تجاوز به کری و به قتل رسوندن کری و یک کودک 4 ساله حکمی بهش ندادن. این حکما رو میذارن یه جا. حالا تازه میخوان پرونده این 2 قتل آخرش رو باز کنن. دادستانی اینجا یک سوتی ریزی میده. توی صحبت‌هاش برمیگرده میگه فردریک مجرم اما بیمار روانی. خب چرا میگم سوتی میده؟ چون تا قبل از این حرف اصلا وکلای فردریک دنبال این نبودن که بگن این آدم بیمار روانی مشکل داره با این حرفا. بیشتر دنبال این بودن یه جوری بتونن این گندایی که تا اینجا زدن رو کمترش کنن. دادستانی که این حرفا میزنه الان حرفو میندازه تو دهنشون. از اون طرف خانواده کری بسیار اصرار داشتن که این آدم حکم اعدام بگیره. شواهد دی رو توی دادگاه میارن وسط، سلاحایی که ضبط کرده بودن از داخل خونش. خیلی از همسایه ها میان به عنوان شاهد شهادت میدن و همینطور اعترافات خود فردریک. خب اینا همه مجموع تمام این چیزهایی که گفتیم قاتل بودن این آدم رو دیگه نمیشه انکار کرد، درسته؟ اما حالا تیم وکلا شروع کرده بودن یه چیز جدید یاد گرفته بودن که آره نه فردریک دیوانه است، فردریک مشکل داره، فردریک توی
حالت عادی نبود، دست خودش نبود داشت قتل هایی که انجام میداد. انقدر این موضوع مشکل روانی داشتن فردریک رو مطرح میکنن که دادگاه مجبور میشه یک متخصص، یک روانشناسی بیاره تا وضعیت سلامت فردریک رو چک کنه. دکتر جورج پارکر یک روانشناس خیلی ماهری بود، میاد. خیلی جالب بود برای من چون من هم یک استادی توی دانشگاه داشتم به اسم جورج پارکر دقیقاً، اما خب حالا سوای این که من داشتم پرونده رو نگاه میکردم عکس‌هاشون خیلی متفاوت بود. این آقا روانشناس، استاد من دکترای کامپیوتر داشت، ولی این تشابه اسمی برای من جالب بود. دکتر جورج پارکر میاد فردریک رو معاینه میکنه. بعد از معاینه میگه که فردریک دیوانه نیست اما اختلال روانپریشی داره. در ادامه میگه اصلی ترین دلیلی که فردریک روانپریشه به خاطر سابقه طولانی مدت مصرف مواد مخدرشه، استفاده طولانی مدت از مواد مخدر، اونم حالا نه یه نوع مواد مخدر، هر چی دستش میومد میکشید، باعث میشه که طرف به روانش خیلی آسیب بزنه. دادستانی خیلی مخالف این حرف بود که حالا این آدم به خاطر روانپریش بودنش رفته و 2 نفر رو کشته. دادستانی اصرار داشت که این آدم به هر حال جنایت انجام داده. تیم وکلای فردریک یکی از دوستاشو میارن که اون دوستش هم میاد شهادت میده، میگه بله اتفاقا ما با هم چند ساعت قبل از اتفاق افتادن اون قتل یک مواد مخدری رو مصرف کردیم. حالا که دیگه این ادعاها مطرح شده بود، آزمایش‌های پزشکی که همون اوایلی که فردریک رو دستگیر کردن اونا رو میارن وسط. توی این جواب آزمایشان نشون میده که بله یه مقادیری از ماریجوانا توی بدنش پیدا شده بوده، اما در رابطه با بقیه مواد مخدر چیزی نبود. دلیل اصلیش هم اینه که این آزمایشی که از فردریک گرفته بودن یک آزمایش کلی بود. اگر قرار بود که مابقی حالا مواد مخدر دیگر رو توی بدن این آدم بتونن چک کنن، باید آزمایش‌های دیگه‌ای ازش می‌گرفتن و بعد از 38 ساعت شما دیگه الان نمیتونی حالا که چند هفته گذشته این آزمایش‌ها رو ازش بگیری. فقط تا 38 ساعت میشه با قطعیت گفت که آیا این مواد توی بدن اون آدم وجود داره یا نه. پس باز اینجا تیم وکلای فردریک دستشون به هیچ جا بند نبود، به امید این بودن که این جواب آزمایش بیاد بگه بله نگاه کنید این نوع مواد مخدر و اون نوع مواد مخدر مثلا تو خونش جریان داشته، اما خب نه، چنین چیزی نتونستن پیدا کنن. حالا الان دادستانی میاد چیو میاره وسط؟ یادتونه اون صداهایی که ضبط کرده بود از فردریک، داشت با خانواده‌اش صحبت میکرد، میگفتش که سعی کنید یه وکیلی رو پیدا کنید که ادعای جنون رو برای من مطرح کنه، سعی کنید یه دکتری رو پیدا کنید بیاد بگه من دیوانه‌ام. اون صحبت‌ها رو میاره وسط، نوار رو پلی میکنن توی دادگاه و دادستانی میگه این آدم دیوونه است. آدم دیوونه که خودش نمیگه آره من دیوونه‌ام، یکی رو پیدا کنید که دیوونگی منو ثابت کنه. آدم دیوونه اصلا نمیدونه توی باغ توی دنیای دیگه ایه. این آدم از من و شما هم عقلش بهتر کار میکنه. توی این تیپ فردریک داشت به اعضای خانواده‌اش پشت تلفن میگفتش که ما همه باید پشت هم باشیم، بگید که توی دادگاه‌های من بگید من احمقم، من دیوونم، تا اینجوری یه ذره من بتونم حکم کمتری بگیرم. پس این دکترای لعنتی چی کار میکنن؟ چی میخونن؟ مگه نمیتونن یه مش دروغ احمقانه به دادگاه تحویل بدن؟ الان دیگه دادستانی فقط و فقط داشت رو این مانور میداد که فردریک خیلی هم میفهمه، ولی تلاش داشت که اتفاقا مدارک رو توی دادگاه دستکاری کنه. دادگاه الان رسیده به اون زمانی که باید رأی نهایی رو اعلام کنن. 4 ساعت میرن شور. بعد از 4 ساعت هیئت منصفه فردریک رو در انجام هر 2 قتل مجرم شناسایی میکنن. مجدد یه 2 سال دیگه هم اینجا میگن علل حساب این 2 سال هم داشته باش، باز بهش حکم میدن به خاطر اینکه آزادی مشروطش رو زیر پا گذاشته بود، دزدی کرده بود از خونه یک نفر و حالا بعدش قتل انجام داده بود. اما برای حکم نهایی 2 تا قتلش داشتن با هم مشورت میکردن که به این آدم حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط بدیم یا اعدام با سم.
5 تا عامل مهم توی این پرونده بود که نمیشد نادیده گرفت. قتل در حین ارتکاب به قصد تجاوز جنسی، قتل در حین ارتکاب به جرم سرقت، قتل 2 انسان، ارتکاب 2 قتل در حین آزادی مشروط و قتل یک کودک زیر 12 سال. خیلی برای من واقعا جالب بود که توی این پرونده اینقدر ریز و موشکافانه اومدن و تمام جنایت‌های این آدم رو مورد بررسی قرار دادن. مثلا نیومدن فقط بگن خود 2 نفر رو کشتی تموم شد و رفت. دونه دونه از تمام ابعاد همه چیز رو بررسی کردن. کاش واقعا تو تمام پرونده ها ما چنین عدالتی رو شاهد بودیم. وکلاش یک دکتری رو میارن وسط. این دکتر میاد شروع میکنه صحبت کردن راجع به دوران کودکی فردریک که فردریک خیلی دوران کودکی سختی داشت. میگه مادرش وقتی باردار بود وضعیت خیلی خوبی نداشت. اول از همه این که سرطان داشت، داروهای شیمی درمانی مصرف میکرد، بعدم این که خیلی الکل میخورد. فردریک زمانی که به دنیا اومد خیلی ضعیف بود، وزنش خیلی کم بود، حتی توی کودکی دچار سوء تغذیه شده بود. اون اتفاقی که برای خواهرش افتاده بود رو تعریف میکنه. این دکتر میگه که توی دوران مدرسه خیلی لحظه های سختی رو سپری میکرد، هم توی خونه وضعیتش بد بود، هم توی دوران مدرسه با ADHD دست و پنجه نرم میکرد. حتی چندین بار سابقه ضربه زدن به سر خودش رو داشت، سابقه مصرف الکل و هر گونه مواد مخدری رو توی پروندهش داره. خب تمام این چیزها همه با هم باعث میشه که یک نفر به مغز و ذهن و روان خودش خیلی آسیب برسونه. اما تیم هیئت منصفه و کلا دادگاه اینطوری بود که بعد از این همه صحبت این دکتر، اوکی حرفاتو زدی برو. دقیقاً در حین صحبت‌های این دکتر هیچ تأثیری توی روند تغییر حکم نداشت. این رو هم در نظر بگیرید دادگاهاش خیلی طول کشید. آخر سر توی سال 2005 حکم نهایی فردریک رو اعلام میکنن. اعدام با سم. فردریک الان رفت زندان تا چندین سال رو توی زندان بگذرونه به امید اینکه روز مرگش فرا برسه. چرا میگم به امید؟ از همون لحظه ورودش به زندان پاشو تو زندان نذاشت، پاشو تو جهنم گذاشت. تبدیل شد به منفورترین زندانی اون زندان. همه ازش متنفر بودن. هر لحظه‌ای هر فرصتی پیدا می‌کردن بهش حمله می‌کردن. هیچ کس توی زندان اونو به خاطر ماهیت جنایتی که انجام داده بود دوست نداشت. کشتن یک کودک 4 ساله حتی توی زندان هم منفوره. یعنی ببینید شما چقدر باید انسان نمیدونم چی بگم 3 نقطه‌ای باشید که کاری که میکنید حتی بقیه مجرمای دیگه هم این کار رو پسندیده ندونن. انقدر شرایطش توی زندان بد بود که از 24 ساعت 23 ساعتش رو توی اون سلول خودش بود، نمی اومد بیرون. خارج از زندان هم تبدیل شده بود به جوک و سوژه مردم. یه مستند ازش درست کرده بودن، اما نه مستند خوب، یک مستندی که ترول کرده بودن توش فردریک رو مسخره کرده بودن، تحقیرش میکردن. یعنی علنا نه داخل زندان جایی داشت نه توی محیط خارج از زندان. تنها آپشنی که برای این آدم میموند مردن بود. انقدر این فشارا توی جامعه و محیط زندان زیاد بود، این کوبیده شدنهای روانی و آزارهای حتی فیزیکی زیاد بود که فردریک توی دوره‌ای وقتی با یک خبرنگاری صحبت میکنه میگه من بی‌صبرانه منتظر حکم اعدامم هستم. من میدونم که نه داخل زندان جایی دارم نه خارج از زندان. من تو این دنیا دیگه زندگی برام نمونده. حتی میگه من نمیدونم، مطمئن نیستم که اصلا میرسم به روز اعدامم یا نه، چون هر لحظه امکان داره توسط یکی از زندانی ها به قتل برسم. اما به طرز عجیبی سال 2018 درخواست تجدید نظر میزنه روی حکمش. نمیدونم، حالا احتمالاً دیگه آبا از آسیاب افتاده بود، شرایطش توی زندان یه ذره بهتر شده بود. عجیب بود برای من. خب حکم این درخواستی که زده بود به سرعت رد میشه. فردریک هم بعد از رد شدن این درخواستش میاد ادعا میکنه، میگه میدونید چیه، اون سالها تیم وکلای من تیم خوبی نبودن، نتونستن خیلی خوب از من دفاع کنن، نتونستن خیلی مانور بدن روی مشکلات روانی که من دارم. من یک دادگاه جدید میخوام، یا اینکه دادگاه جدید برام برگزار نکنید
و حکمم رو از اعدام به حبس ابد، حالا بدون امکان آزادی مشروط، تغییر بدید. خانواده کلارک واقعا از نظر منتالی توانایی اینو نداشتن این ریسک رو قبول کنن که دوباره دادگاه برای این آدم برگزار شه. اصلا نمیتونستن دوباره داخل این دادگاه ها شرکت کنن با این جنایتکار. منظور از خانواده همون پدر خانواده و دختر بزرگتر. از طرفی هم فردریک این شانس رو داشت که اگر تیم وکلای خوبی این بار توی دادگاه دومش گیرش بیاد، حکمش تغییر کنه و به جای زندان بفرستنش آسایشگاه روانی. و ما میدونیم فرار از آسایشگاه روانی به مراتب راحت‌تر از فرار از زندانه. خب این خیلی ریسک بزرگی بود. واسه همین خانواده‌اش رضایت میدن که حکم اعدام از روی این آدم برداشته شه و همون حبس ابد بدون آزادی مشروط رو بگیره. در واقع حکم نهاییش میشه همون اون 157 سالی که گرفته بود بابت جنایات قبلیش و 200 سال حبس به خاطر 2 فقر قتل آخرش بدون امکان آزادی مشروط. خب این یعنی عملا باید 157 سال زندگی کنه بعدش از زندان بیاد بیرون که خب فسیلش میاد بیرون دیگه میمیره. باید تا آخرین نفسش توی زندان بمونه. بعد از این حکم مردم خیلی هاشون گفتن که فردریک نمیتونه تا پیری رو توی زندان بگذرونه و مثلا حالا مثل خیلی از زندانی های دیگه بر اثر کهولت سن بمیره. احتمال خیلی زیاد مورد هدف خشونت زندانی های دیگه قرار میگیره. اما من تا آخرین لحظه که چک کردم فعلا که صحیح و سالم و تو زندان داره برای خودش زندگی میکنه. از همسر کوری و دختر بزرگشون مورگان هیچ خبری نیست. خیلی تحقیق کردم، هیچ چیزی نتونستم پیدا کنم. همونطوری که بهتون گفتم جزو خانواده هایی بودن که اصلا دوست نداشتن با رسانه ها صحبت کنن، با خبرنگارها حرف بزنن، با کانال های مستند مختلف صحبت کنن. از این پرونده هیچ فیلمی ساخته نشده، کتابی هم ننوشتن. پرونده خیلی ناراحت کننده‌ای بود. اما خب همونطوری که گفتم مدل دادگاه ها و حکم هایی که به این مرد جنایتکار دادن برای من خیلی جالب بود، خیلی، و دوست داشتم که کاورش کنم. اگر هر کامنت یا نظری در رابطه با این کیس دارید برام بنویسید، میام مشتاقانه بخونم. بیشتر از این وقتتون رو نمیگیرم. ممنون تا اینجا با من همراه بودید. اگر فراموش کردید لایک کنید. لایک شما خیلی منو خوشحال میکنه و اگر هنوز سابسکرایب نکردید و ویدیوهای من رو تماشا میکنید دعوتتون میکنم به زدن دکمه سابسکرایب. مراقب خودتون باشید تا کیس بعدی به زودی میبینمتون.